سلام عرض ادب خدمت دانشجوی عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه. با قسمت دوم ماتریس در خدمتتونم. قبلش فقط یه مطلبی رو خدمتتون عرض کنم که ما اصلا توی سیستممون قرار شد از پایه بگیم، خیلی ساده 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 ساده، همینجوری آروم آروم بیایم بالاتر تا جایی که بهتون کمک بشه. و الان هم یه ذره همینجوری آروم آروم داریم پیش میریم. شاید این مطالب واسه خیلیاتون ساده باشه، ولی خب سعی میکنم ویدیوها رو تون بذارم و بریم سراغ حالا مطالب پیشرفته ترش و کامل ترش. قسمت اول رو باید حتما دیده باشید و در آخرم ممنون از حمایتتون. لطفا ما رو باز به دوستای خودتون معرفی کنید، باعث افتخار و انگیزه ماست. بریم سراغ ادامه مطلب. ما تساوی، جمع، تفریق و مطالب ابتدایی ماتریس 2x2 رو گفتیم. الان هم باز فعلا توی 2x2 کار داریم. بریم سراغ دترمینان. ببین بچه، دترمینان یک ماتریس 2x2 همیشه میشه قطر اصلی منهای قطر فرعی، یه عدد میشه. پس دترمینان یک ماتریس 2x2 بعد 3x3 که بس ساروس داره که اونم باز بعداً میگم و درجات بالاترم میگم. فعلا در مورد 2x2 میشه قطر اصلی منهای قطر فرعی. مثلا ماتریس 2 3 5 8 شما وقتی دترمینان میگیرید 2 8 تا 16 تا منهای 3 5 تا 15 تا و جوابش میشه 1 و خیلی راحت به دست میاد. دارای یه سری خواصش ببین، ما میگیم که اگه چند تا ماتریس در بشه میتونیم جدا جدا دترمینان بگیریم. اول توان و دترمینان بگیریم، بعد توانش رو حساب کنیم. دترمینان ماتریس معکوس با 1 به روی دترمینان برابره. و اگر یه عددی ضرب در یه ماتریس n در n بشه، میتونیم اون عدد رو به توان n برسونیم، ضرب در اون ماتریس بکنیم. یعنی چی؟ مثلا یه ماتریس A داریم، ببین به این صورت 2 3 4 و مثلا 5. شما اگر ماتریس 3A رو بخوای حساب کنی میشه چی؟ 3 تا 3 2 تا 6 تا 3 تا 9 تا 3 4 تا 12 تا 3 5 تا 15 تا. و اگر دترمینان 3A رو حساب کنید یه عددی میشه، مثلا میشه 15 ضرب در 6 منهای 12 ضرب در 9. 6 5 تا 30 تا 6 1 تا 90 تا منهای 2 9 تا 18 تا میشه 10 تا 108 تا و جوابش میشه منفی اون که میشه 8 تا و اونم که میشه یه دونه میشه منفی 18 تا. درست شد؟ این مثل چی میمونه؟ مثل این میمونه که شما دترمینان آ رو حساب کنید 2 5 تا 10 تا 3 4 تا 12 تا میشه منفی 2. بعد این منفی 2 رو ضرب در کا چی بود؟ 3 رو به توان 2 برسونید، ضرب در منفی 2 کنید که بازم میشه منفی 18 تا و مقدارش به دست میاد. این هم یکی از خواصای اون دترمینان است. حالا بریم سراغ حل بقیه مطالب. حالا مثالایی که داریم میگه که دترمینان آوارون رو حساب کنید. میتونیم بنویسیم 1 به روی دترمینان آ دیگه. 1 دوم اگه من ضربش کنم میشه 1 دوم منهای 1 دوم 1 و 0. درسته؟ و از اینجا دترمینان آ برابر است با قطر اصلی منهای قطر فرعی که جوابش میشه 1 دوم، میذارم جاش 1 به 1 دوم و حاصلش برابر با 2 و مقدار به دست میاد. اما بریم سراغ یه مبحث خیلی مهم. بازم میگم الان 2x2 رو میگم، بعداً ماتریس‌های مرتبه‌ای بالاترش هم با هم دیگه بررسی میکنیم. ماتریسی معکوس پذیره که دترمینانش اولا بچه مخالف 0 باشه و معکوسش اینجوریه. میگه 1 به روی دترمینان آ جای قطر اصلی رو عوض میکنی، قطر فرعی رو توی منفی ضرب میکنی. الان اینو میخوام حساب کنم. خب معکوس اینو میخوایم به دست بیاریم. 1 به روی دترمینانش 2 4 تا 8 تا منهای 3 2 تا 6 تا میشه 1 دوم. جای قطر اصلی رو عوض کن 2 4. قطر فرعی تو منفی ضرب کن 2 3.
یک دوم هم توش میتونید ضربش کنی، یک دوم دیگه میشه یک، 3 دوم و 2. این میشه ماتریس معکوس این ماتریس 2 در 2 و خیلی راحت به دست میاد. 2a منهای b. خب من میگم 2a رو اگه اینجا حساب کنم میشه 8 منهای 4 منهای 6 2 تا 4 تا. اینو میخوام منهای ب کنم دیگه، یعنی ماتریسی که من دارم و معکوسش رو میخوام حساب کنم اینه 8 منهای 3 میشه 11 منهای 4 منهای 9 منهای 13 منهای 6 منهای 4 منهای 10 4 منهای 2 میشه 2. خب حالا وارونش برابر با، یعنی جواب ما میشه 1 به روی 22 درست شد؟ 22 منهای اون برن که ضرب کنی میشه 10 و ضرب در اون کنی میشه 130 تا جای قطر اصلی عوض، قطر فرعی توی منفی ضرب. این هم که اگه حساب کنیم حالا این حاصلش میشه چی؟ میشه منفی 22 تا کم کنی میشه 8 تا 2 تا هم کم کنی میشه یه دونه که میشه 0 تا این 0 تا و یه دونه 108 تا میشه 108 تا میشه، یعنی 108 رو تو این ضرب کنیم 2 به روی منفی 108 13 به روی منفی 108 به همین طریق 10 به روی منفی 108 و 11 به روی منفی 108 و مقدارشو به دست بیاریم. و اما این یکی سوالی که اینجا داریم من این بغل حل کنم. بچه ماتریسمون یک ماتریس قطریه. وقتی به توان میرسونی قطرش کلا به توان میرسه. این میشه چی؟ الان اینجا میشه منفی 1 2 به توان 5 32 تا 0 تا 0 تا. آ4 میشه چی؟ آ4 میشه 1 16 0 0. طبق خواص ماتریس‌های قطری تفاضلشون رو وقتی به دست میاری منفی 2 0 0 16 و وقتی میخوایم معکوس اینو حساب بکنی میشه 1 به روی قطر اصلی منفی 32 منهای 0 جای قطر اصلی رو عوض میکردیم قطر فرعی هم توی منفی ضربش میکردیم که جواب کلش میشه منفی 1 دوم 0 0 و 1 16 هم مقدارش به دست میاد و خیلی ساده میتونیم محاسبهش کنیم و ببینیم چی میشه. اما بریم باز چند تا سوال دیگر من اینجا حل کنم. این وارونش رو میخوایم به توان 2 برسونیم. خب وارونش رو اول بذارید من به دست بیارم. وارون میشه 1 به روی 6 منهای 5 جای قطر اصلی عوض قطر فرعی تو منفی ضرب، پس جواب 5 میشه این. حالا همین ماتریسه رو ضرب در خودش میکنیم. تمام. ببین این سطح در این ستون 2 تا 4 تا منهای 5 میشه منفی 1. این سطح منفی 2 با منفی 3 منفی 5. این سطح 2 5 تا 10 تا 3 5 تا 15 تا میشه 25 تا. این سطح در این ستون میشه منفی 5 با 9 که میشه 4 تا و جوابش به این صورت میتونیم به دستش بیاریم. و اما بریم سراغ سوال بعد. خوب توجه کن. تو این سوال اول میگه به توان 2 برسونی، یعنی در خودش باید ضرب کنید دیگه. میشه 3 2 منفی 1 0 ضرب در 3 2 منفی 1 و 0. بچه ضرب انجام بدیم میشه چی؟ 9 منهای 2 میشه 7 6 منهای 0 میشه 6 منفی 3 تمام. این در اون منفی 2 درسته؟ این 3 تا 9 تا منهای 2 این میشه 3 2 تا 6 تا منهای 0 و منفی 3 منهای 0 و منفی 2 به علاوه 0 هم که باز همونه. حالا دترمینانش میشه 1 به روی منفی 14
به علاوه 3 6 تا 18 تا. قطر اصلی عوض، قطر فرعی رو توی منفی ضرب. 1/4 رو ضرب میکنیم میشه 1/2. 1/4 ضرب کنیم میشه منفی 3/2 مثبت 3/4 7/4. این هم که میشه 7/4 و مقدارش به همین راحتی میتونیم به دستش بیاریم. و بعدی اون دو اذیت نکنه، اون دو رو اصلا داره میذاره که کار ما راحت بشه. ببین 2 تا. خب آبی رو به دست بیاریم ببینم. میگیم 2 0 3 منفی 1 ضرب داره 1 2 3 5. خب ضربش کنیم میشه، ببین این سطح در این ستون میشه 2 تا، این سطح در این ستون 4 تا، این سطح در این ستون 3 منهای 3 0 تا، این سطر در این ستون میشه 6 منهای 5 یه دونه. خب حالا میگم 2 ضرب در 1 به روی 2 منهای 0. جای قطر اصلی رو عوض کن 1 و 2، قطر فرعی رو تو منفی ضربش کن. میبینی 2 با 2 خط میخوره و حاصل جوابمون به دست میاد. در مورد سوال بعدی میگه وارون بگیر تو این ضربش کن. خب کاری نداره که وارونش اول حساب کنیم. آ برابر است با وارونش میشه 1 به روی منفی 3 منهای 4. 1 شد. خب خوبه. میگیم 3 منفی 1 جای قطر اصلی عوض، قطر فرعی تو منفی ضرب در 7 3 منفی 2 5. خب جواب آ برابر است با این سطح 3 7 تا 21، اونم 4 تا میشه 25 تا. این سطح در این ستون 3 3 تا 9 تا 2 5 تا 10 تا منفی 10 میشه منفی 1. 2 7 تا 14 به علاوه 2 میشه 16 تا. این سطح در این ستون 2 3 تا 6 تا منهای 5 میشه 1 و به این صورت میتونیم ماتریس آ رو به دست بیاریم. اما بریم سراغ معادلات ماتریسی. بچه ما یه معادله ماتریس آ داریم به نام ذرایع، ماتریس ذرایع، مجهولات و ماتریس معلومات. اگه این در این ضرب بشه وارون آ رو به دست میاره. اول وارون آ در بی ضرب میشه، جا به جا ننویسید. یعنی الان اینجا من میخوام حساب کنم، وارون اینو به دست میارم میشه 1 به روی 0 منهای منفی 1 جای قطر اصلی عوض، قطر فرعی تو منفی ضرب در ماتریس منفی 2 منفی 1 3 و 1 ضربش میکنه. تمام. این که یکه. این سطح در این ستون میشه 3، این سطح در این ستون میشه 1، این سطح در این ستون میشه 2 و این سطح در این ستون میشه 1. خیلی ساده میتونیم حاصلش رو به دست بیاریم. و اما این یکی، خب x چی میشه؟ میگیم وارون ماتریس آ در بی. خب وارون ماتریس آ 1 به روی 1 منهای 0 جای قطر اصلی عوض، قطر فرعی تو منفی ضرب در ماتریس ب. این خیلی راحته، میشه 0. این سطح در این ستون میشه 1، این سطح در این ستون میشه 1 و اون سطح هم میشه 2 و این میشه جواب ایکسیه که ما لازم داریم به دست بیاریم. و سوال آخری که ما داریم، خب این سوال آخرم ببین، میتونی اول اون 1/2 رو ضرب در اون بکنی. خب ضرب کنیم چی میشه؟ میشه منفی 1 منفی 2 مثبت 3 و 7. ضرب در ماتریس آ شده 1 0 0 0. پس آ برابر است با وارون این ماتریس، یعنی 1 به روی منفی 7 به علاوه 6 در جای قطر اصلی رو عوض میکنی، قطر فرعی رو توی منفی ضربش میکنی 1 0 0 0. خب جواب آخر این سطر در این ستون میشه 7 تا، یه منفی هم داره میشه منفی 7 تا. این سطر در این ستون که میشه 0 تا،
این 100 در این ستون میشه -3 -3 هم که توی منفی ضرب میشه 0 و آخریش هم میشه 0 و این جواب اون ماتریسیه که ما میخوایم به دست بیاریم. یه مطلب خیلی کوتاه ساده، همین جوری ویدیو را کوتاه بگیم که بتونید بیشتر ازش استفاده کنید. امیدوارم که از این مطلب استفاده لازم برده باشید. حالا توی قسمت‌های بعدی من خیلی مفصل‌تر شروع میکنم به ماتریس رو باز کردن و انشالله که بتونید ازش استفاده کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.